رزیدنت ایول 3 نمسیس. شاهکار کلاسیک کپکام که سال 1999 منتشر شد. جیل ولنتاین در دل راکون سیتی پر از زامبی با دشمن خستگی ناپذیری به نام نمسیسی که خیلیا با دیدنش خوابشون به هم خورده، خیلیا هنوزم خوابش رو میبینن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی رزیدنت ایول 3. ظاهر جیل ولنتاین تو بازی ریمیک رزیدنت ایول 3 از روی چهره مدل روسی به نام ساشا زوتووا طراحی شده. درسته که تو نسخه ریمیک نمسیس در طول بازی مثل سایه دنبال جیله، ولی مکانهایی وجود داره که دست از سرش بر می‌داره، مثل جاهایی که راه خروجی به جز راهی که ازش وارد شدی نداره. نمسیس به جای اینکه دنبال جیل بره، بیرون وای میسته و بهش نگاه میکنه. چهره کارلوس اولیویرا تو نسخه ریمیک از روی چهره مدلی خاورمیانه‌ای به نام بنسون مختار طراحی شده. شاید خیلی این سوال براشون پیش اومده باشه که هدف نمسیس از تعقیب جیل ولنتاین تو بازی رزیدنت ایول 3 چیه و از جونش چی میخواد. برای به دست آوردن جواب این سوال باید یه خورده به عقب و بازی رزیدنت ایول 1 برگردیم. خلاصش اینه که آمبرلا به کمک آلبرت وسکر قصد داشته هیولاهایی که تولید کرده بوده رو در نبرد با افراد استارز که جیل ولنتاین و کریس ردفیلد هم عضوشون بودن بسنجه و کامبت دیتا یا اطلاعات مربوط به قدرت مبارزاتیشون رو به دست بیاره. یعنی ببینه این هیولاها چند مرد حلاجن. واسه همین آلبرت وسکر که رئیس گروه استارز که یه گروه ویژه اداره پلیس شهر راکون سیتی بوده بود، جیل ولنتاین و افراد استارز رو به آزمایشگاه مخفی آمبرلا میبره تا با اون هیولاها روبرو بشن. آمبرلا قصد داشت تمام افراد استارز رو نابود کنه تا هیچ شاهدی از کارهای غیرقانونیش به جا نمونه، اما جیل و اعضای گروه استارز موفق به فرار میشن. واسه همین آمبرلا دست به کار میشه و نمسیس رو برای شکار اعضای باقی مونده گروه استارز به راکون سیتی میفرسته. واسه همینه که نمسیس مدام کلمه استارز رو تکرار میکنه. راستی ما داستان بازی رزیدنت ایول 1 و کلا داستان تمامی قسمت‌های رزیدنت ایول رو قبلا تو کانال گذاشتیم که میتونین از طریق لینکایی که تو دیسکریپشن همین ویدیو هست داستان اون بازی‌ها رو با جزئیات دنبال کنید. تو کامیک بوکی که به طور انحصاری تو کشور هنگ کنگ منتشر شده، شکل و قیافه نمسیس و تغییر ظاهرش نسبت به بازی متفاوته. تو این سری کامیک نمسیس در ابتدا 2 تا چشم داره، در حالی که تو بازی نمسیس فقط یه چشم داره. نمسیس کامیک بوکی در ادامه و بعد از رویارویی با جیل ولنتاین یه چشمشو از دست میده و همچنین مغزش شکاف برمی‌داره و با نوار ویژه‌ای دوخته میشه. نمسیس اولین مانستر از سری رزیدنت ایول که میتونه صحبت کنه، حتی اگه فقط یک کلمه بگه، استارز. تا قبل از نمسیس هیچ کدوم از هیولاهای دیگه فرانچایز توانایی صحبت کردن نداشتن، چون که از هوش کافی برای انجام این کار برخوردار نبودن و صرفا میشد روی قابلیت‌های مبارزاتیشون تکیه کرد. البته بعد از نمسیس استیو برنساید وقتی تو بازی رزیدنت ایول کد ورونیکا تبدیل به مانستر شد تونست حرف بزنه. همچنین لیزا ترور از بازی رزیدنت ایول 1 وقتی طی مراحل تبدیل به هیولا شد میتونست کلمه مادر رو به زبون بیاره. براد ویکرز هم تو بازی رزیدنت ایول 3 وقتی توسط یه زامبی جلوی در RPD گاز گرفته شد تونست با ماروین صحبت کنه که این باعث شد ماروین تعلل کنه و براد اون رو هم آلوده کنه. نمسیس در واقع نسخه تغییر یافته تایرانت T103 هست. جالبه که بدونین مستر اکس از بازی رزیدنت ایول 2 یکی از گونه‌های همین تایرانت T103 هست. دانشمندا در ادامه نمسیس رو در سطح بافت‌های سلولی به سیستم نخاعی تایرانت T103 تزریق میکنن که در نتیجه اون نمسیس از ویروس تی موجود در بدن تایرنت تغذیه میکنه و به این وسیله در سراسر بدن تایرنت گسترش پیدا میکنه. بعد از اینکه مغز میزبان رو به فرم خودش در میاره، در ادامه وارد سیستم عصبی تایرنت میشه و تغییراتی رو اونجا ایجاد میکنه که در نتیجه سیستم فکری تایرنت کاملا به دست نمسیس میفته که همین امر باعث میشه که بشه حرکات و عملکردهای این موجود رو از بیرون کنترل کرد و نهایتاً با ادامه آزمایشات نمسیس تی تایپ به وجود میاد، یعنی همون موجود معروفی که به نام نمسیس شناخته میشه و تو بازی رزیدنت ایول 3 برای اولین بار رونمایی شد. مکانیک جا خالی دادن که اولین بار تو رزیدنت ایول 3 یه اوریجینال معرفی شد، تو ریمیک بازی هم وجود داره. اگه زمان بندیش رو درست انجام بدین برای یه لحظه وارد حالت آهسته میشین و میتونین به دشمنی که داره حمله میکنه شلیک کنین.
داستان ساخته شدن بازی رزیدنت ایول 3 هم در نوع خودش جالبه. داستان اینجوریه که بعد از اینکه رزیدنت ایول 2 حسابی گرفت و موفق شد، کپکام سری دست به کار شد و تا آخر همون سال شروع کرد به ساخت چند تا بازی جدید. تا وسطای تابستون 1998 کپکام مشغول کار روی رزیدنت ایول 0 برای کنسول نینتندو 64 بود و با شرکت نکستک هم داشت رزیدنت ایول کد ورونیکا رو آماده می‌کرد. یه بازی دیگه به اسم بایوهازارد 3 هم زیر نظر هیدکی کامیا، یعنی کارگردان رزیدنت ایول 2 برای پلی استیشن در دست ساخت بود که قرار بود پروژه بزرگ بعدی کپکام باشه. اما وقتی سونی تو همون تابستون از پلی استیشن 2 رونمایی کرد، این پروژه رو کلاً کنار گذاشتن. تیم سازنده یک کیت توسعه پلی استیشن 2 گرفتن و چند ماه بعد کار رو از نو شروع کردن. هیدکی کامیا کارگردان پروژه شد و داستان اولیه هم عوض شد. در ادامه یه ایده به ذهنشون رسید که بیان یه بازی جدید بسازن که مثل یه بسته الحاقی جداگونه برای رزیدنت ایول 2 باشه و یه خط داستانی تازه بهش اضافه کنه. کار روی این بازی از اکتبر 1998 رسما شروع شد و شینجی میکامی به عنوان تهیه کننده این بازی انتخاب شد. بازی که قرار بود با بودجه‌ای کمتر برای پلی استیشن منتشر بشه. اسم موقت بازی هم بایوهازارد گایدن یا بایوهازارد 2.1.9 بود. یه تیم 20 نفره کار رو شروع کرد. از اونجایی که نوبورو سوگیمورا یعنی نویسنده رزیدنت ایول 2 سرش با پروژه های دیگه شلوغ بود، خود تیم داخلی داستان رو نوشت. کازوهیرا آویاما که روی بازی‌های رزیدنت ایول قبلی هم کار کرده بود، کارگردان این پروژه شد. میکامی چند تا ایده برای این پروژه تو سرش داشت. نمیخواست بازی شبیه رزیدنت ایول 2 باشه. دوست داشت مستقل باشه، جوری که انگار یه بازی جداگونه تو سری رزیدنت ایول. ایده اولیه این بود که بازیکن توی شهر بزرگ پرسه بزنه که حسابی از یه فاجعه زیستی آسیب دیده، با ساختمونای سوخته و صدای جیغایی که از دور شنیده میشن. دشمنا قرار بود یهو و غیر منتظره تو نقشه پیداشون بشه تا بازیکنو بترسونن، نه اینکه از اول اونجا باشن. و یه جورایی میکامی ایده جامپ اسکر تو سرش داشت. علاوه بر این میکامی میخواست شخصیت اصلی بین اتفاقات رزیدنت ایول 2 بیهوش بشه. احتمالاً واسه همینم اسم موقت بازی 2.1.1.9 بود، یعنی یه چیزی بین رزیدنت ایول 1 و 2. شهر هم قرار بود به خاطر فاجعه مدام تغییر کنه. بازیکن باید وسایل گم شدهش رو توی نقشه عوض شده با دشمنای قوی‌تر پیدا میکرد. میکامی فکر میکرد اینجوری بازی برای بازیکن تکراری نمیشه. اوایل سال 1999 یوشیکی اوکاموتو مدیر تولید یه سری تغییر تو روند ساخت بازی داد، چون نگران بود برند رزیدنت ایول به خاطر فاصله زیاد بین بازی‌های پلی استیشن ضرر کنه. بایوهازارد 0 و کد ورونیکا انحصاری بودن و پروژه کامیا تا سال 2001 طول میکشید. اوکاموتو 3 تا تغییر بزرگ به بایوهازارد 2.1.1.9 تحمیل کرد. اول اینکه اسم بازی بایوهازارد 3 و پروژه کامیا به بایوهازارد 4 تغییر کرد. جالبه که بدونین بایوهازارد 4 همون پروژه‌ایه که بعدها به دیویل می کرای تغییر پیدا میکنه. دوم اینکه ایده بازی مستقل رو رد کرد و گفت گیم پلی باید شبیه بازی‌های قبلی باشه. سوم اینکه 2 ماه از زمان برنامه‌ریزی شده برای توسعه کم کرد. اوکاموتو فکر میکرد با این تغییرات بازی هم برای طرفدارای قدیمی آشنا میمونه، هم 5 ماه قبل از عرضه پلی استیشن 2 میاد و دست کم 1 میلیون نسخه میفروشه بدون اینکه کیفیت پروژه کامیا خراب بشه. این تغییرات حسابی میکامی رو عصبانی کرد، چون حس میکرد مدیرا دارن دخالت بیجا میکنن. بعد از 3 روز مذاکره میکامی خواست از کپکام بره، ولی خیلی زود نظرش عوض شد. بعد از تغییرات پیشنهادی اوکاموتو تیم توسعه بزرگتر شد و از 20 نفر به 40 یا 50 نفر رسید. در مراحل ساخت بازی به دلیل کمبود وقت به جای اینکه چندین باس مختلف طراحی کنن که کار بسیار وقتگیری بود، تصمیم گرفتن یه باس قلدر طراحی کنن که مدام در طول بازی بازیکن رو تعقیب کنه و در طول بازی ظاهرش عوض بشه و اینطوری شد که نمسیس به وجود اومد. در ابتدای بازی ریمیک رزیدنت ایول 3 به یه بازمونده به نام داریو روزو برمیخوریم که خودش رو توی کانتینر حبس میکنه و قصد نداره ازش خارج بشه. اگه به کانتینر شلیک کنید این اتفاق میفته. She's trying to kill me! Stop that! You're gonna hear from my lawyer! Stop that! My brother-in-law is a lawyer! در سراسر بازی ریمیک رزیدنت ایول 3 اشاره‌های زیادی به پاپ کالچر یا فرهنگ عامه دهه 90 میلادی آمریکا دیده میشه. این اشاره‌ها شامل مواردیه که به مجموعه فیلم‌های ایلین اشاره میکنه، مثل پوستری که شبیه پوستر اصلی فیلم ایلینه و همچنین کافی شاپ سیگورنی که اشاره به سیگورنی ویور یعنی ستاره فیلم‌های ایلین داره. همچنین پوسترهایی دیده میشه که به فیلم‌هایی مثل ترمینیتر و فاینال دستینیشن و تاپ گان اشاره میکنه.
تو مغازه اسباب بازی فروشی راکون سیتی با مجسمه و همچنین پوسترها و اسباب بازی‌های مختلفی روبرو میشیم که بعضیاشون مشخصاً به شخصیت مگامن، فرانچایز محبوب کپکام، اشاره دارن. تو نسخه ریمیک کارلوس تو بخش‌های زیادی از بازی دیالوگ‌های مخفی زیادی داره. تو دفتر غربی اداره پلیس وقتی نوشته آویزون شده خوشامدگویی به لیان که توسط همکاراش برای اولین روز کاریش ترتیب داده شده رو می‌بینه، این جمله جالب رو میگه. Yeah. Welcome, Leon. Bet you had a kick-ass first day. نکته جالب اینجاست که وقتی کارلوس و تایلر اداره پلیس رو ترک میکنن، لیان و کلر به شهر میرسن و وارد اداره پلیس میشن. تو بخش بیمارستان که کنترل کارلوس رو به دست داریم و باید دکتر بارد رو پیدا کنین، به دری میرسیم که فقط با صدای دکتر بارد باز میشه. اگه هی به در اتاق نزدیک بشین و سعی کنین با صدای کارلوس بازش کنین، کارلوس کلی دیالوگ مختلف میگه و کار به جایی میرسه که سعی میکنه خودش رو جای دکتر بارد جا بزنه تا در باز بشه. Dr. Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. No voice match found. Voice match? What kind of sci-fi bullshit is this? Open sesame. No voice match found. This is Nathaniel Bard. Open the door, please. No voice match found. Come on, let me in, you piece of shit. No voice match found. یه اشاره احتمالی به بازی فیدال فریم هم وجود داره. وقتی کارلوس به یه دوربین تو اتاق تاریک نگاه میکنه، اینو میگه. If cameras killed those things, I'd be set. که اشاره ایه به بازی فیدال فریم که سلاح شخصیت اصلی بازی یه دوربین عکاسیه. تو بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک یه اشاره به بازی آوتبریک دیده میشه که خیلی راحت میشه از کنارش رد شد و از دستش داد. بعد از بالا رفتن از روی ماشین آتش نشانی، اگه به یکی از ماشینای پلیس نزدیک بشین، میتونین یه تماس رادیویی بشنوین که تو اون تماس ظاهرا یه پلیس داره از گیر افتادن به همراه 3 تا غیر نظامی حرف میزنه. موقعیتی که خیلی شبیه اتفاقات آوتبریکه. میشه این احتمال رو داد که صدایی که تو رادیو میشنویم صدای کوین رایمن از بازی آوتبریک باشه. RPD dispatch, this is 153. I'm trapped in North Garden with 3 civilians. West side, cafeteria, back of the kitchen. One of us is injured and immobilized. Please advise. رزیدنت ایول 3 اوریجینال 2 تا پایان داشت. یکیش اینطوری بود که کارلوس هلیکوپتر رو هدایت میکرد و به همراه جیل فرار میکردن و اون یکی اینطوری بود که بری از بازی رزیدنت ایول 1 با هلیکوپتر وارد میشد و جیل و کارلوس رو نجات میداد. اکثر طرفدارا فکر میکردن که پایان بری پایان رسمی بازی باشه، اما ظاهرا کپکام نظر متفاوتی داشت، چرا که بری هرگز در بازسازی بازی رزیدنت ایول 3 ظاهر نمیشه. تو نسخه اوریجینال وقتی جیل وارد اداره پلیس میشه، یه سری از درها با تخته بسته شدن. از اونجایی که جیل قبل از کلر و لیان وارد اداره پلیس میشه و همچنین وقتی کلر و لیان وارد اداره پلیس میشن این درها تخته کوب نشدن، احتمالاً این وسط یکی این تخته ها رو برداشته که معلوم نیست کیه. تو قسمتی از بازی رزیدنت ایول 3 اوریجینال، اونجایی که کارلوس واکسن رو برای درمان جیل از بیمارستان پیدا میکنه، تو مسیر برگشت نمسیس شروع به تعقیب کردنتون میکنه و درست تو اتاق ما قبل چپل، یعنی همون جایی که جیل رو تخت دراز کشیده، نمسیس دست از تعقیبتون بر میداره و در عوضش به سمت در میره تا جیل رو بکشه. شما باید خودتون رو زودتر از نمسیس به جیل برسونید، وگرنه با این صحنه روبرو میشین. یه نکته جالب و بامزه همون اول تریلر وجود داره، یعنی اونجایی که جیسن یکی از شخصیت‌های اصلی بازی داره نشتی سقف رو تعمیر میکنه و در جواب صابخونه‌اش که میپرسه چی کار داری میکنی، میگه دارم یه سری نشتی یا لیک رو درست میکنم، که در واقع اشاره‌ای طعنه‌آمیزه به لیک شدن یا درس کردن فوتیج‌ها و تصاویری از بازی بدون اجازه راکستار در سالهای اخیر. What you doing up there?